به مژگان سیه کردی هزاران رخنه در دینم، بیا که از چشم بیمارت هزاران درد برچینم. الا ای هم نشین دل که یارانت برفت از یاد، مرا روزی مباد آن دم که بی یاد تو بنشینم. جهان پیر است و بی بنیاد، از این فرهاد کش فریاد که کرد افسون و نیرنگش ملول از جان شیرینم. جهان فانی و باقی فدای شاهد و ساقی، که سلطانی عالم را طفیل عشق می‌بینم. اگر بر جای من غیری گزیند دوست، حاکم اوست، حرامم باد اگر من جان به جای دوست بگزینم. حرامم باد اگر من جان به جای دوست بگزینم. صباح الخیر زد صباح الخیر زد بلبل کجایی ساقیا برخیز، که قوغا می کند در سر خمار خواب دوشینم. شب رحلت هم از بستر روم تا قصر حورالعین، اگر در وقت جان دادن تو باشی شمع بالین. اگر در وقت جان دادن سخنان فاطمه صغرا و ام کلثوم سلام الله علیهما در بازار کوفه. زینب کبرا سلام الله علیها با خطبه شگفت خود کوفه رو بر سر عبیدالله آوار کرد و مردمی که با ورود کاروان اسرا به جشن و پایکوبی مشغول بودند، با شنیدن خطبه با بهت و حیرت به انبوه جمعیتی نگاه می کردند که عشق می ریختند و بر سر و سینه می زدند. وقتی دختر امیر مؤمنان خطبه خود رو به پایان برد، در حالی که میگریست رو به جمعیت کرد و این اشعار رو در خطاب به مردم خواند: ماذا تقولون اذ قال النبی لكم ماذا فعلتم و انتم آخر الامم، به اطرتی و به اهلی بعد مفتقدی، من هم اسارا و من هم زرجو به دمی، ما کان هذا جزائی اذ نصحت لکم ان تخلفونی به سوء فی ذوی رحمی. ای مردم، فردای قیامت در جواب رسول خدا چه خواهید گفت اگر از شما بپرسد شما که آخرین و برترین امتها بودید، پس از من با اهل بیتم چه کردید که برخی از آنان به خون غلطیده اند و برخی دیگر به بند اسارت بسته شده اند؟ ای مردم، این اجر رسالت من نبود که پس از من این گونه با اهل بیتم به بدی رفتار کنید. در برخی مقاتل آمده است هنگامی که زینب کبرا سلام الله علیها جملات پایانی خطبه را بر زبان میراند، ناگهان مردم دیدند لحن کلام او تغییر کرد و نگاه او متوجه نقطه ای شد
وقتی نگاه خود رو گرداندند تا ببینند دختر علی به کجا می نگرد، نیزه حامل رأس مقدس ابا عبدالله رو دیدند که نزدیک می آید و زینب با نگاهی لرزان به حسین می نگرد. در آن حال به یک باره اشک از چشمان حضرتش سرازیر شد و در خطاب به سر بریده گفت: یا هلالا لما استتم کمالا قاله خسفه فابدا غروبا. ای هلال یک شبه من که هنوز بدر کامل نشده غروب کردی، ما توهمت یا شقیق فؤادی کان هذا مقدرا مکتوبا. ای پاره جگرم ای حسین، من گمان نمی کردم که این هم در تقدیر ما آمده باشد که من اسیر دست اشقیا بر شتر بی جهاز نشسته باشم و سر تو را بر نیزه ببینم. یا اخی فاطمه الصغیر تکلمها فقد کاد قلبها ان یذوبا. برادرم حسین، با دخترت فاطمه سخن بگو که ان قریب است از فراق تو قلب او در آتش غم و غصه آب شود. یا هلال لما استتم مکمان صلواتت به آفتاب جمال، مه در ذات ذوالجلال شدی، ماه زینب چرا هلال شدی؟ باری پس از غوغایی که زینب کبرا سلام الله علیها با خطبه خود به پا کرد، فاطمه صغرا سلام الله علیها خطبه ای انشاد فرمود که در آن به ستمهایی که بر علی علیه السلام و امام مجتبی و ابا عبدالله علیه السلام رفته اشارت فرمود که در فرازی از آن آمده: ای مردم کوفه، وای بر شما، چه بغض و کینه ای از پیامبر در دلهایتان بود و کدام دشمنی و حسد شما را وادار نمود که با برادر پیامبر علی ابن ابی طالب جد من و فرزندان و خاندان او چنین ستمگرانه رفتار کنید؟ تا آنجا که کسی از شما شادمانه بگوید ما علی و فرزندان او را با شمشیرها و نیزه‌های هندی کشتیم و زنانشان را چون ترکان به اسارت درآوردیم و با آنان پیکار کردیم، کدام جنگ و پیکار؟ خاک بر دهان این گوینده باد. آیا به کشتن خاندانی که خداوند رجس و پلیدی را از آنان زدوده و وجودشان را تزکیه نموده افتخار می کنید؟ زید ابن موسی ابن جعفر که راوی خطبه فاطمه صغراست می گوید: پس از این خطبه صدای ناله و زجه کوفیان که پریشان و پشیمان شده بودند بازار کوفه رو پر کرده بود و همه بلند بلند می گریستند و می گفتند: ای فاطمه، ای دختر آل اسمت، بس کن که با سخنانت رشته های دل های ما را پاره کردی، بس کن که قلب های من را گداختی و روح من را عزادار کردی. هنگامی که فاطمه صغرا سلام الله علیها خطبه خود را به پایان برد، این بار ام کلثوم سلام الله علیها در میان گریه و شیون زن و مرد کوفه بانگ برداشت و شروع به سخن گفتن کرد و گفت: ای اهل کوفه، وای بر شما، عزت حسین را پاس نداشتید و او را کشتید و اموالش را به یغما بردید، مرگ و ذلت و خاری بر شما باد که او را کشتید و زنانش را به اسارت بردید.
ام کلثوم سلام الله علیها خطبه ای کوبنده و پرشور انشاد فرمود و با این ابیات سخن خود رو به پایان برد. قتلتم اخی ظلما فویل لامکم ستجزون نارا حرها یتبقدو سفکتم دماء حرم الله سفکها و حرمها القرآن ثم محمد. ای مردم کوفه، مادرانتان به عزایتان بنشینند، شما برادرم را ناجوان مردانه کشتید، بدانید که به زودی آتش قهر خدا شما را در بر خواهد گرفت. شما خونهایی را ریختید که خدا و قرآن و پیامبر آن خونها را محترم می داشتند. رأس تو می رود بالای مجدان، من زار می زنم در پای مجدان. آه ای ستاره دنبال دار من، زخمی ترین سره نیزه سوار من. در منابع تاریخی آمده است هنگامی که ام کلثوم خطبه خود رو تمام کرد و این ابیات رو خواند، شوری عجیب در میان مردم کوفه به پا شد. زنان گیسوان خود رو پریشان می کردند و خاک بر سر می ریختند، دختران بر صورت خود سیلی می زدند و بیتابانه پنجه به روی خود می کشیدند. مردان از شدت بیقراری نعره می زدند و می گریستند و گریبان ها رو چاک می زدند و با مشت بر سینه می کوبیدند و پیر مردان بر سر و صورت می زدند و ریش خود رو می کندند. از ام کلثوم امام سجاد علیه السلام شروع به سخن کرد و خطبه ای انشاد فرمود و در آن به سرزنش کوفیان پرداخت و با پایان یافتن این خطبه های پرشور و این سخنان آتشبار قیامتی در کوفه برپا شد که مورخان نوشته اند هرگز مانند آن روز دیده نشد که جمعیتی چنین انبوه همه فریاد شیون و ناله سر داده باشند. سربازان عمر سعد و حاملان سرها از بیم شورش مردم کاروان رو حرکت دادند و در حالی که نیزه های حامل سرهای شهدا رو با شور و غوغا بین اسیران می گرداندند به طرف دارالاماره حرکت کردند. از زید ابن ارقم روایت شده که گفت من در حجره نشسته بودم و بیرون را نظاره می کردم. در این حال سر حسین را بر نیزه از مقابلم عبور دادند. وقتی سر روبرویم رسید شنیدم که لبهای او حرکت می کرد و می خواند ام حسبت ان اصحاب الکهف و الرقیم کانو من آیاتنا عجبا. با سر باب ریده شدی هلالم، ببین چه جوری شده روز و حالم. وای از غریبی میبینی حال و روز دختراتو، میبینی بعد لز مزندلاتو. وای از غریبی، یک زینب و یک کاروان حسین شد هم سفر با ساربان حسین،
شدم سفر با ساربان حسین. السلام علیک ساکن کربلا غریب الغربا سید الشهدا. السلام علیک ساکن کربلا غریب الغربا سید الشهدا. ساکن کربلا غریب الغربا سید الشهدا. حسین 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 حسین. از کجای تاریخ آمده این کاروان صلابت در اندوه؟ اینجا نکوفه خیانت در امانت است که سقیفه بدعهدی آمدگان از قدیر است که باعث شده تا خاندان رسالت و فرزندان علی علیه السلام در بازارهای کوفه به خطبخانی و روشنگری واقعی عاشورا بپردازند. این چه گریستنی است که بیداری در آن نیست؟ این چه گریستنی است بعد از رها کردن و غفلت از یاری امام زمان خیش؟ یاری کنیم به وقت فرصت امام زمان خیش را به دعای برای ظهور، چرا که گریستن بر مصیبت‌های عاشورا بدون نصرت و یاری ولی خدا گریستنی است مثل گریه‌های کوفیان. افروز رفتی و قدم شد خم، افروز رفتی و قدم شد خم، افروز رفتی و من زنده ماندم در بند دشمن، گیرم از آمد در بند دشمن، گیرم از آمد. یا صاحب الزمان آجرک الله، یا صاحب الزمان الله. افروز جروبا اصغر ندیده، افروز جروبا اصغر ندیده، از قول چه اش به جد یک سر ندیده، در سینه اشی باشد چونان تی، در سینه اشی باشد چونان تی.